بسم الله الرحمن الرحیم. در هفته ای که گذشت، علارغم این که در بسیاری از مناطق جهان ما شاهد توسعه این ویروس بودیم و مشکلات فراوانی رو در برخی از کشورها مشاهده کردیم، به حمدالله با همکاری خوب مردم عزیز کشورمون و مراعات پروتکل ها، روند به حمدالله روند کاهشی بوده و در مجموع آماری که امروز داده شد نشون داده شد که تلاشی که در آذر ماه انجام گرفت شرایط مناسب تری رو به وجود آورد. 80% بستری ها کاهش پیدا کرده، 70% از فوتی ها کاهش پیدا کرده. رقم بسیار ارزشمندیه، حالا گرچه هنوز ما نرسیدیم به اون نقطه مطلوب، هنوز باید تلاش های خودمون رو ادامه بدیم تا به نتیجه برسیم انشاءالله. اما در این حال همکاری مردم باعث شد که امروز جزو مصوبات ما یک وضعیت جدید هم اضافه شد به وضعیت قرمز، نارنجی و زرد، و اون شرایط وضعیت آبی بود برای مناطق زردی که تعداد بیماری های کرونا مثبت 2 در 100 هزار خواهد بود و شرایط هم به سمت شرایط نزولی خواهد بود. اون مناطق رو آبی ما اعلام میکنیم که در مناطق آبی تقریبا همه کسب و کارها فعالیت خودشون رو انجام میدن. البته در مناطق زرد هم با مراعات پروتکل های شدید انشاءالله کسب و کارها اجرا میشه و ادامه پیدا میکنه. اما در این حال مسئله پایدارسازی شرایطی که امروز بهش رسیدیم که خدای نکرده بر نگردیم به شرایط سخت گذشته، و همچنین اقدامات پیشگیرانه برای اینکه ما انشاءالله وارد موج چهارمی نشیم تا پایان سال انشاءالله مشکل نداشته باشیم، اینها جزو ضروریت هایی است که مورد تأکید همه ماست. یعنی باز هم در وسایل حمل و نقل عمومی، در دور همی ها، در اجتماعات خیلی این مسئله مهمه و ترددهایی که غیر ضرور هست و لازم نیست. خب در جلسه هم گله های مطرح شد نسبت به برخی از اجتماعاتی که نمی بایست این اجتماع به اون صورت انجام می گرفت، و خب همه تلاش ما اینه که زحماتی که تاکنون کشیده شده خدای ناکرده مواجه با خطر نشه. مجموعاً ما برای اینکه موفق شیم در این مبارزه با این ویروس، یک مجموعه کارهایی باید انجام بدیم که هر یک از این مجموعه ها آسیب ببینه ما رو با خطر مواجه میکنه. یعنی همونطوری که ماسک زدن ضروری است، فاصله گذاری هم به همون نسبت لازم است، دور همی هم به همون نسبت نباید باشه، اجتماعات هم به همون نسبت باید مراقبت بکنیم که اجتماعاتی تشکیل نشه. همه اینها حلقه هایی رو تشکیل میدن تا مانع بشن از اینکه این ویروس گسترش پیدا بکنه، و هر یک از این حلقه ها اگر ضعیف بشه کل مدیریت رو از بین میبره. من گاهی مثال تو ذهنم هست تو مسائل امنیتی، حالا اینم جزو اون مسائله، میگم اگر ما مراعات نکنیم در مسائل امنیتی و حالا اینجا در مسائل بهداشتی، هر عددی ما پیدا کنیم ضرب در صفر میشه، و عدد وقتی ضرب میشه در صفر میشه صفر نتیجهش، و بنابراین همه آثار و نتایج رو از بین میبره. بنابراین این مجموعه باید مورد مراعات ما باشه و استمرار، هر دوی اینها برای ما مهمه. ضمن اینکه
خدمت مردم عزیز عرض میکنم که محدودیت های شدیدی که ما ناچار میشیم گاهی به وجود بیاریم مشکلات فراوانی رو ایجاد میکنه، در زندگی مردم مشکل ایجاد میکنه، در اقتصاد مردم، در فرهنگ جامعه، اما به هر حال چاره نیست و ما باید کاری بکنیم که این زمان محدودیت های شدید رو به حداقل ممکن با همکاری با همدیگر کاهش بدیم. نکته دیگری که بسیار مهمه در این جلسه هم راجع به اون تصمیمات خوبی اتخاذ شد مسئله واکسن هست. الان یکی از مطالبات مردم اینه که ما سریعتر بتونیم واکسن رو در اختیار مردم قرار بدیم. حالا یه واکسنی که مورد اطمینانه و مرجع ما هم سازمان بهداشت و درمانه، حالا در داخل ما بتونیم هرچه سریعتر به نتیجه برسونیم که الحمدلله اقدامات خوبی در داخل داره انجام میگیره، در خارج هم ما بتونیم یک واکسن مطمئنی رو بخریم و وارد کشور بکنیم که علارغم همه محدودیت ها و همه مشکلات که بیش از یک ماه 40 روز ما گرفتار نقل و انتقال پول بودیم، یعنی این جنایتی که آمریکا انجام داد علیه ملت ایران یکی از موارد و یکی از مثالهای بسیار روشنش تهیه واکسن کرونا بود. اینقدر مشکلات ایجاد کردن برای اینکه پولی که ما داریم این پول رو بخوایم جابجا کنیم به یک حساب یک شرکت دیگر برای اینکه بتونیم واکسن کوواکس رو ما هم درش سهیم باشیم و در زمانی که نوبت ما میشه ما بتونیم این واکسن ها رو وارد کشور بکنیم، با چه مشکلاتی مواجه شدیم. ولی دولت همه اقدامات لازم رو انجام داده، یعنی چه اونجایی که ما واکسن مشترک میخواییم بسازیم، چه واکسن میخواییم بخریم، چه در داخل میخواییم تولید کنیم، هر جا ارز نیاز بوده، هر جا ریال نیاز بوده، دولت بدون هیچ مزایقه علارغم همه سختی ها در این زمینه با دست باز وارد شده. باز هم من تأکید میکنم برای ساخت واکسن یا برای خرید واکسن هر ارزی هر ریالی نیاز باشه ما بلافاصله اون رو به هر قیمتی باشه علارغم مشکلات تامین خواهیم کرد. اما زمانی که واکسن در اختیار ما قرار میگیره و میخواییم از این واکسن استفاده بکنیم نیاز به یک سند و مقرراتی داشتیم که چگونه زمانی که به واکسن رسیدیم از این واکسن استفاده کنیم. در سندی که امروز در جلسه هم بحث شد و نکاتی هم مورد نظر اعضای جلسه بود برای اینکه یه نوعی تکمیل بشه این سند، 4 فاز در این سند ما مد نظر قرار دادیم. وقتی واکسن در اختیار ما قرار بگیره در فاز اول اجرای این واکسیناسیون برای حدود 1,300,000 جمعیت خواهد بود. اینا افراد کادر درمان هستند که در خط مقدم هستند و افرادی هستند که شرایطشون شرایط پرخطر هست، در سرای سالماندان هستند، جزو معلولین هستند، جزو جانبازان هستند، افراد پر ریسک و کادر درمان، اینا جزو فاز اول و گروه اول خواهند بود. بعد فاز دوم که این فاز دوم خب یک جمعیت بالاتری هست، در فاز دوم حدود 12 میلیون نفر جمعیتند که اینها باز هم اولویت های خاص خودشون رو دارن، سنشون بالاست یا بیماری زمینه ای دارن یا هر دو، اینجا باز در فاز دوم قرار می گیرن. و همچنین در فاز سوم که اون هم یک جمعیت حدود 19 میلیون نفر هست اونها هم در فاز سوم. و در فاز چهارم البته تلاش ما اینه که این فازها کوتاه بشه در یک حد اکثر زمانی که ما میتونیم به هر حال این رو اجرا بکنیم و زمان رو کوتاه کنیم انشاءالله در سالی که ما در او هستیم و در سال آینده انشاءالله این 4 فاز انجام بدیم. البته مردم ما میدونن که واکسن هم در اختیار باشه واکسیناسیون و اجرای اونها این نیست که در یک لحظه یا در یک روز بخواد انجام بگیره. ما اگر به 60 میلیون نفر تو این کشور بخوایم واکسن بزنیم، یعنی در 2 نوبت
120 میلیون بار باید این واکسن تزریق بشه در مکانهای مختلف با شیوه هایی که ما داریم. به هر حال زمانبر هست، اگر روزی 500 هزار نفر هم بتونیم کار واکسن رو انجام بدیم، شما رو 60 میلیونش ببینید چقدر میشه، حدود 2-3 ماه زمان میبره. اگر این بخواد 2 برابر بشه باز زمان بیشتری میبره. به هر حال خود واکسن و اجرای اون یک زمانی رو میبره که همه اینها در سند امروز مورد بحث و بررسی قرار گرفت. نکته دوم اینه که ما واکسن هایی در اختیار ما بود زودتر بیاریم در کشور، منتها واکسنی بود که میخواستن روی مردم ما آزمایش کنند. یه شرکت هایی بودن به ما پیشنهاد دادن و وزارت بهداشت درمان ما به حق نپذیرفت و قبول نکرد و بعضی از کشورها حالا به یه شرایطی قبول کردن، حالا ما کاری به اونها نداریم. پس بنابراین مردم ما مطمئن باشند که اونها وسیله آزمایش برای شرکت های سازنده واکسن قرار نخواهند گرفت. مسئله سوم، شایعاتی که راجع به واکسن ایجاد میشه که حالا صدا و سیما، رسانه های ما، همه باید تلاش بکنن با این شایعات مقابله بکنن. فلانجا واکسن دارن، فلانجا وارد شده، فلانجا قیمتی چیه، اینا همین مردم واقعا گوش بدن به متخصصین وزارت بهداشت درمان، به قرارگاه و ستاد و گول افرادی رو نخورن که اینجا میخوان سوء استفاده کنن. در این شرایط ما حتما خرید واکسن و تهیه واکسن جزء اولویت های ما هست که انجام بدیم. انشاءالله به زمان هم اینها در اختیار مردم قرار خواهد گرفت با شرایطی که اعلام میشه. ضمن اینکه مردم عزیز ما بدونن اگر واکسن آمد و تزریق واکسن هم شروع شد، معنیش این نیست که پروتکل ها رو کنار بگذاریم. این پروتکل ها ماها باید ادامه پیدا کنه. خود واکسن تا حالا بر فرض که بگیم اثرش 100% باشه، که اثرش 100% نیست در هیچ واکسنی، به هر حال یه زمانی میبره، چندین هفته زمان میبره تا بتونه تاثیرگذار باشه. بعد دوز بعدی باید تزریق بشه. تقریبا همه دنیا، اونایی هم که به سرعت دارن از واکسن استفاده میکنن، توصیه میکنن که هنوز برای ماها همه پروتکل‌های بهداشتی رو، حتی اگر واکسن به اندازه کافی باشه و شروع بشه، یک زمان 5-6 ماهه دیگر همه باید مراعات کنن تا شرایط مناسبی باشه برای سلامت مردم. من باز هم از مردم عزیز و بزرگوار و از کادر درمان تشکر میکنم به خاطر تلاش هایی که انجام دادن. مصوبات امروز هم به اطلاع مردم خواهد رسید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.